اگر بار اول است که چنل دنیای معلومات تماشا میکنید پس بالای این علامه سرخ کلیک ده و بعد علامه زنگ را فشار دهید تا ویدیوهای جدید ما از هم اول برای شما برسد. سلام، بازم خوش آمدید با چنل دنیای معلومات. من هستم تکنیکال ماجور، شما تماشا میکنید چنل دنیای معلومات. در این ویدیو ما گپ میزنیم درباره بازی کلاش آف کلان که بازی کلاش آف کلان با واقعا هک میشه یا نه. بعضی از بیننده ها کامنت کرده بودن که من یک ویدیو بسازم درباره هک کلاش آف کلان. از این ویدیو ما براتون تمام معلومات درباره کلاش آف کلان میتونم که بازی کلاش آف کلان واقعا هک میشه، امکانش هست یا نه. پس ویدیو رو تا آخر تماشا کنین. بیاین شروع میکنیم. بازی کلاش آف کلان هیچ امکانش نیست که هک شود. یک دو خلاص هیچ امکانش نیست. چرا؟ بازی کلاش آف کلان یک بازی آنلاین است و به خاطر هکی بازی شما باید سروری بازی را هک کنید و سروری بازی در دسترس نیست. به مثل دیگه وبسایت ها سروری بازی در دسترس نیست، فقط گیمش در دسترس است که شما رو دانلود میکنید بازی میکنید. سرورش در دسترس نیست و سرورش هم اونو اشخاص میتونه هک کنه، اشخاصی که هکرای حرفه‌ای باشه اونو میتونه هک کنه. در غیر از او هیچ کس دیگری نمیتونه. در 100% 1% امکان هک بازی کلاش آف کلان است. در بعضی از اپلیکیشن های خرد که در پلی استور شما رو پیدا میکنین و سرچ کنین پیدا میشه، اما او هم اکانت شما رو بسته میکنه. او هم هک گفته نمیشه. او با یک تکنیک 1% امکانش است که بازی رو هک کنه، لیکن 100% اکانت شما بسته میشه. هیچ امکانش نیست که شما بازی کلاش آف کلان هک کنید. ببینید، خودتون فکر کنید، تصور کنید یک بازی که روزانه 5 میلیون دلار به دست میاره. پس فکر کنید، تصور کنید که سکیوریتی از چه قوی باشه. معلوم دار است که اگه 5 میلیون به دست میاره، 1 میلیونش پس سکیوریتیش مصرف میکنه که کس نتونه هک کنه. و ایره با جای بانین در دنیا چیز کم 7 میلیارد مردم زندگی میکنه. 30 میلیون از اینا بازی کلاش آف کلان بازی میکنه. پس اگه در 30 میلیون مردم یک تو شخص پیدا نشد که بازی کلاش آف کلان با هک کنه، ای هیچ کس نمیفهمه. میبینین، همه ما میفهمیم. کسی که بازی کلاش آف کلان بازی میکنه میفهمه که کلاش آف کلان درآمد روزانه‌اش چقدر است. پس یک نفری که این اگر قدر آسان می بود که بازی کلاش آف کلان هک شه، پس یک نفر چرا باید بره بانک دزدی کنه؟ چرا باید یک کار کنه در خانه خود بشینه بازی کلاش آف کلان هک کنه و تمام پیسه رو چیزا رو به حساب اکانت خود انتقال بده؟ پس هیچ امکانش نیست. من نمیگم که هکری وجود نداره. هک میشه. هر چیزی که شما میبینین هک میشه. ببینید مثلا فیسبوک هک میشه. چرا؟ تو باسانی هک نمیشه که شما برین با فریب هک میشه. اپلیکیشنی هست شما میگیرین برای یک دوستان روان میکنید لینکش، با یک رقمی مثلا میگین دوستم ما حساب تو را هک کردم تو کردم، وقتی بر روان می باز میکنم برای از یک شکل وبسایت فیسبوک می وقتی او پاسورد چیز خود میزنه برای تو نشان میده. این لیکن چی؟ این فقط شما میتونید چال بالا یک دوستان استفاده کنید. کسی دیگر نیست که شما یک نفر که خودتون بخواین هک کنین رو بتونین هک کنین. نمیتونین. این فقط شما سر دوستان استفاده میتونین. پس سر دوستان ضرورت به هکش ندارین. برین در گوشیش بگیرین داخل فیسبوک شوین. راه هک برای هر چیز وجود داره، لیکن چیزی که سرورش در دسترس باشه. و سرورم کسی هک میتونه که یک هکر حرفه‌ای باشه، هر کس نمیتونه. پس این خیال از ذهنتون بکشین که شما بازی کلاش آف کلان هک میکنین. حالا شما خواهد گفتین که اگه هک نمیشه، در یوتیوب قدر ویدیوهای زیاد است. من براتون نشان میدم. شما خواهد گفتین که در یوتیوب قدر ویدیوهای زیاد است که اگه من سرچ کنم کلاش آف کلان ویدیوهای زیاد می چی است. ببینید، این همش فیک است. این همش تقلب است. یکی از هم اصلی نیست. یک ویدیو از هم اصلی نیست. یا هم شما میگین که ببینید اگه شما برین در یک وبسایت سرچ کنین بازی کلاش آف کلان، شما این رقم یک صفحه ها براتون میاد. اینجا براتون میگه که شما امو ایدنتیفی یا نام بازیتون وارد کنین. شما اینجا ببینید، شما فقط اینجا یک چیز مقصد وارد کنید، همین قبول میکنه. ببینید، من اینجا علامه منفی رو وارد کردم و در اینجا من جیم انتخاب میکنم. اینجا من پولش انتخاب میکنم و در اینجا من دیگه چیزایشم. ایدادان رو من اوکی میکنم و من سر اکسپت کلیک میکنم. ببینید اینجا فیصدی رو براتون نشان میده، بر شما میگه که هک میشه، لیکن هیچ امکانش نیست. این همش فیک است. این همش فریب است. حالا شما خواهد گفتین که خیر فایده وبسایت چی است که جور میکنه؟ معلوم دار گپ است. وبسایت ساخته به خاطر پول.
هر کس که وبسایت میبینه تماشا میکنه، بر حسابش پول میره و سر از اعلانات میایه، اعلانات پخش میشه و بر حسابش پول میایه. خلاص ببینین وقتی اینجا میرسه شما این رقم میتلبه 99% اینجا برای شما میگه که بازی کلش اف کلان هک میشه این وبسایت است. یا ببینین اینجا یا هم درباره هک کلش اف کلان وقتی شما سر از کلیک میکنین بر شما یک صفحه دیگه میایه. ببینین بر شما این رقم صفحه آمد. در اینجا براتون میگه که شما یوزر نیمتون نوشته کنید. ببینید فقط یک یوزر نیم نوشته میکنن. میگه برای اندروید است یا گوشی آیفون اندروید انتخاب کردم. میگه کانکت، این خودش خود کانکت میکنه. چی اگه اون نام نباشه میکانکت میکنه. شما یک نام ناقم اینجا بتونید کانکت میکنه خدا. ببینین اینجا براتون آمد که شما چقدر جیم اینجا میخواید میتونید زیادم کنید. ببینید از اینجا زیاد میشه و جنریت میکنین. این پروسس میکنه. شما اینجا اگه هر نام وارد کنین میکنه. پس این همش فیک است. اگر ویدیوز در یوتیوب، اگر وبسایت است، این همش فیک است. کلش به خاطر پول شده که شما اگر ویدیو را ببینین معلوم دار گپ است، برای حسابش پول میآید. اگر وبسایت تماشا کنید معلوم دار گپ است، برای حسابش پول میآید. اگر شما برین در اپلیکیشن ببینین در پلی استور اگر شما سرچ کنین قدر اپلیکیشن زیاد شما میارین، همش به خاطر پول است. شما این را دانلود میکنین برای حسابش پول میآید. پس یکی از هم اصلی نیست، یکی از هم کار نمیکنه. ببینین اگر در یوتیوب بیاین ببینین اینجا شما اینقدر جیم زیاد اینجاست. ببینین این بازی دیگه است. این یک بازی کاملا جداست. این بازی کلش اف کلان با نام کلش اف کلان است. همه چیز با مثل کلش اف کلان است، لیکن این بازی ادیت شده است. این پرایوت سرور است که شما اگر بازی را اینستال کنین بعد برای شما همه چیز نامحدود است، خلاص نمیشه. هر چقدر شما بخواید دیگه است. و این بازی رو من در گوشیم دارم براتون نشان میدم. کسی اگر لینکش هم کار داشت من در پایین دسکریپشن براتون میتونین دانلود کنید. پس پشت هک بازی کلش اف کلان اعلام کنید. امکان هک بازی کلش اف کلان هیچ امکانش نیست که شما او را هک کنید. فقط یک راه داره. شما بیاین در پلی استور سرچ کنید فری مای اپ گیفت کارت گیمز. این شما سرچ کنید تو برای شما برنامه کامی این. در قد از شما یک برنامه از را دانلود کنید، هر کدامش که خوب است. ببینید یکی از را دانلود کنید. وقتی شما این را دانلود کنید این را با جیمیلتون وصل کنید و شما دی 3000 کردیت به دست بیارین. ولی 3000 کردیت چی رقم به دست میارین؟ داخلی برنامه بر شما ویدیوگاکای بسیار کوچک ویدیوگاکاست. شما او را تماشا کنین بر شما کردیت میته. شما یک برنامه کار براتون داده که این برنامه را اینستال کنین ما براتون کردیت میتم، کردیت براتون میته. وقتی شما 3000 کردیت اینجا پورا کردین شما داخل همین برنامه یک دانه کارت آمازون بخرین یا از پلی استور بخرین. وقتی را خریدن برین در گیم کلش اف کلان نتون در جایی که 1200 جیم با پروش میرسه سر از کلیک کنید. 1200 جیم وقتی که جای پولش رسید که شما پول میتر با شما با جای پول همین کارت آمازون یا گیفت کارتی که شما در برنامه خریدین این کد گیفت کارت وارد کنید و شما جیم در اونجا 1200 جیم به دست بیارین. این روش است که هک نیست. این شما این با پول میخرین اما با جای پول شما اینجا گیفت کارت پیش میکنین و گیفت کارت شما دی برنامه به دست آوردین. دی برنامه تکلیف کشیدین یک هفته، دو هفته، سه هفته، یک ماه شما ایرا تکلیف کشیدین گیفت کردیت به دست آوردین. سر کردیت گیفت کارت خریدین و سر گیفت کارت اونجا جیم خریدین. این روش است. دیگه هک بازی کلش اف کلان هیچ امکانی نداره که شما بازی کلش اف کلان هک کنین و این را از ذهنتان خارج کنید. ماندی ویدیو ببینید اینجا جیم بسیار جیم زیاد است. این را باز براتون میگم این پرایوت سرور است. یک گیم کاملا جداست. من این بازی را در گوشی ما دارم. همه الان براتون نشان میدم که چی رقم کار میکنه، چی رقم است و من لینک بازی را در پایین دسکریپشن براتون میمونم. شما میتونین از اونجا را دانلود کنید. ببینین ما این بازی را دانلود کردیم. بازی کلش اف کلان است اما این بازی اصلی کلش اف کلان نیست. پیشتر براتون یادآوری کردیم کی سرور ادیت شدهش است، پرایوت سرور است، اصلیش نیست. ببینین این بازی شما جیم اینجا تماشا کنین، پول اینجا تماشا کنین چقدر زیاد است. ببینین اینجا اسمش ببینین. ما اسم بازی را دنیای معلومات داد. ببینین یک بازی با مثل کلش اف کلان است. این بازی کلش اف کلان است اما این بازی ادیت شدهش است، پرایوت است، سرور پرایوت است. دی بر شما ما چیز که اینجا ببینین جیم از پول هر چقدر چیزی که شما اینجا ببینید همش اینجا نامحدود است، خلاص نمیشه. ببینید ما لیول از یک پیر بالا میبرم.
من لیوالی را تکمیل میکنم براتان. ببینین ای از بازی براتان گفتم که در این بازی همه چیز برای شما نامحدود است، خلاص نمیشه. هر چقدر شما بخواین یعنی لیمیت است، خلاصی نداره ای. خب ببینید من ایره چقدر که من ایره پیش میبرم این پیش میره و این چیزم خلاصی در اینجا نداره. ببینید هیچ خلاصی نداره. این از بازی پرایویتش است. خب و هر کسی بازی را کار داشت من لینکش در پایین دیسکریپشن براتون میمونم، شما میتونید از اونجا دانلود کنید. چون این بازی اصلی نیست، این بازی ادیت شدهش است، اصلیش نیست. پس این بود بازی پرایویت کلاش آف کلان. ببینید این کاملا امو رقم کار میکنه مثل دیگه بازی ها واری. ببینید شما می اینجا سرچ میکنید، ببینید این خانه و سر از اینجا حمله میکنید. ای بود درباره بازی کلاش آف کلان. بازی کلاش آف کلان حک میشه نمیشه. امید است کسایی که درباره حک بازی کلاش آف کلان فکر میکردن که ما بازی کلاش آف کلان حک خواهیم کرد، امید است همه شما فهمیده باشین و مشکلتان در ویدیو حل شده باشه. بازم اگر کسی سوال داشت میتونه کامنت کنه و ما کوشش میکنم کامنت هایتان جواب بدم. تا ویدیو آینده شما رو به خداوند پاک میسپارم. خداوند یار و مددگارتان.